سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قراره با هم دیگه این بلوز جذاب رو با نخ آلز دیوا ببافیم. عکسشو اول ویدئو دیدید و دیگه نیاز است در مورد خود لباس زیاد توضیح بدم. با قلاب شماره 2.5 میخوام ببافم. آلز دیوا رو هم فکر کنم اکثرتون بدونین که نخ اکریلیکیه که مناسب فصل بهار و پاییزه. میتونین لباسای ظریف و قشنگ ببافین. الگوی اصلی لباس رو من براتون میکشم و بهتون میگم که ما قرار باف رو به صورت 2 تیکه و از قسمت پایین به بالا ببافیم. یعنی بافتمون از سمت پایین کار قرار شروع بشه و به سمت بالای کار اجرا بشه. از قسمت پهلو قرار اضافه بشه و یه یقه قایقی هم خواهد داشت. یه کاریه که حالت لخت وای میسته، زیرش میتونید یک تاپی یا کراپی چیزی بپوشید و اینو به عنوان روی کار استفاده کنید. قد کار خودتون میتونید هر اندازه که میخواین در بیارین. میتونید به صورت کوتاه کراپ، به صورت بلند، هر سبکی که دوست دارید میتونید اجراش کنید. پس محدودیتی هم نداره. سایز کودک، بزرگسال هر دو قابل اجراست. بریم که با هم شروع کنیم که باف رو چجور باید. خب همینطور که گفته بودم بافت از قسمت لبه پایینی حساب میشه و یواش یواش میره به سمت بالا. پهنای کار هر جور که هست رو باید خودتون حساب کنین. یعنی به اندازه برجسته ترین قسمت بدن. اگر قرار روی باسن بیفته، اگر برجسته ترین قسمت بدنتون باسنتونه، پس باسن رو هم در نظر بگیرین. اگه برجسته ترین قسمت دور سینه است، شما باید دور سینه رو در نظر بگیرید. هر ابعادی که هست به اندازه اون آزادی هم توجه کنین و تقسیم بر 2 کنین. یک قسمت برای سمت جلوی لباس، یک قسمت هم برای سمت پشت لباس میخوایم. خب به این توجه کنین که شروع بافتمون با پای بادومی قرار شروع بشه. به چه شکلی؟ من گره اول رو میزنم، گره اول رو میبافم. 1 2 3 تا دونه. یه حلقه روی قلاب میندازم. ببینید این بخش از باف یه ذره دستتون رو سفت‌تر بگیرین. خیلی شل نباشه، خیلی هم سفت البته نباشه. یک حالت بافت متعادلی باشه، چون شروع کار مهمه. معمولا دست و همه شل میگیرن، آزادتر میگیرن، یواش یواش بافتتون سفت میشه. خیلی هم سفت نگیرین که دیگه دفرمه بشه. دیدین یک پای بلند بافتم. از قسمت اول کار یک دونه پای بلند گرفتم. دوباره 1 2 3، دوباره یک حلقه روی قلاب و از این قسمت حالا این بار دیدین یک پای بلند می بافم. دوباره 1 2 3، یک پای بلند می بافم. خب این تعداد باید چه اندازه‌ای باشه؟ من یه ویدیو قبلا براتون تهیه کرده بودم، ویدیو گیج سازی. اون ویدیو رو حتما ببینین و مثل من یک نمونه کوچیک بسازین. ابعاد تعداد این بادومیا دستتون میاد که باید برای مثلا 50 سانتی که میخواین چه تعداد بادومی ببافین، که البته میتونین روی مترم بذارین، کمی دستتون رو بکشین و یه اندازه حدودی هم داشته باشین. ولی اون کاری که با گیج سازی انجام میدین دقیق تر و بدون خطاست. حالا من میام بعد از اینکه تعداد مد نظرم بافتم، شروع میکنم به بافت زدن اصلی کار. یعنی الان میخوام کار اصلی شروع کنم. 3 تا زنجیره میبافم به عنوان پایه اول. 2 تا زنجیره دیگه میبافم به عنوان فاصله. پس در مجموع 5 زنجیره میبافم. یه حلقه روی قلاب میندازم و همین نقطه که دیدی یک پای بلند میبافم. 1
2 یه حلقه روی قلاب و این نقطه پای بلند میبافم. دیدین؟ 1 2 این قسمت پای بلند. یک دو خب به قسمت انتها که رسیدم دونه آخر رو هم از این قسمت پای بلند می بافم و بافت رو برمیگردونم. دوباره 5 تا زنجیره برای شروع، 1 2 3 تاش که مال خود معادل پایه است، 2 تا هم که فاصله، پس شد 5 تا. روی تک تک این پای بلند ها باید پای بلند ببافین. 2 تا زنجیره پای بلند. خب 2 تا زنجیره پای بلند. این کار رو به صورت رفت و برگشت باید هی تکرار کنین. من اینو دارم به سایز خودم میبافم و به سایز دخترم هلن. ببینین بافته به این شکل که اینو میبینین. این برای سایز من میشه و این هم برای سایز هلن. خب قراره بافت تا کجا ادامه پیدا کنه تا نکته بعدی رو بهتون بگم. تا این قسمت ها به همین شکل بدون هیچ اضافه و کمی تا این قسمت ها باید ببافیم، بعد دوباره برگردم. رسیدم به قسمتی که الان باید بخش کیمونو یا گشادی قسمت بدن و آستین رو بسازم. ببینین این قسمت میتونه کجا باشه؟ زیر سینه، یعنی از این خط به بعد باید من افزایش خیلی نرمی داشته باشم. خب این بخش میشه دقیقا زیر سینه. خب این قسمت قد کار رو میبافیم. من الان قد کار که میخواستم رو بافتم و رسیدم به این نقطه. چند تا مارکر میذارم کنار دستم و شروع میکنم به اضافه کردن. خب الان این قسمت میخوام دونه اضافه کنم. 1 2 3 4 5 یه حلقه روی قلاب، همون نقطه یه پای بلند میبافم. به این دونه‌ای که اضافه کردم یه مارکر میذارم تا حواسم باشه که چه نقطه‌ای من اضافه کردم. چون قسمت جلو و پشت کار به یک میزان باید افزایش داشته باشه. 2 تا زنجیره، 1 پایه، 2 تا زنجیره، 1 پایه. تا انتهای این رج میبافم و پایان رج هم اضافه میکنم. این رج رو تا انتها بافتم. الان رسیدم به این قسمت که باید افزایش بدم. 2 تا زنجیره رو دونه سومی پای بلند، مجدد 2 تا زنجیره. ببینین همین قسمت من دوباره پای بلند میبافم. پس همین نقطه دوباره پای بلند زدم.
این الان اضافه شد. رج بعد افزایش ندارم. خب این رج بدون افزایش بافته میشه. یعنی 5 تا زنجیره به جایی که افزایش بدم میام فقط روی پایه ها پایه بالا می بافم. پس این رج من افزایش نمیدم و مارکر هم نمیذارم. مارکر حتما بذارین که بدون از چه رجی افزایش رو شروع کردین، چه رج‌های افزایش دادید و چه تعدادی بود. خب این حتما این مارکرها رو بذارین که جلو و پشت لباستون یک اندازه بشه. این رج رو هم بدون افزایش تا انتها باید ادامه بدم. خب این تعداد افزایش باید چه میزان باشه؟ من قسمت جلوی لباسم جدا بافته بودم که بهتون نشون بدم. ببینید این قسمت افزایش 1 2 3 4. اگه سایز ریز هستین 4 تا. اگه سایز بزرگتر هستین 5 الی 4 بار باید افزایش بدین که این شیب یه شیب نرم باشه. بازم بسته به سلیقه خودتونه. من هر یک رج در میون اومدم افزایش دادم. یک رج افزایش داشت، این رج نداشت، دوباره افزایش داشت، نداشت، داشت، به اندازه 4 بار. مابقیشو اومدم فقط حلقه آستین بافتم. به اندازه حلقه آستین اومدم فقط ساده بافی انجام دادم بدون افزایش. یعنی این رج ها دیگه هیچ افزایشی نداشتم، فقط ساده اومدم بالا. این قسمت تا این قسمت ها باید انجام بشه. خب تا این قسمت ها بعد به اندازه 5-6 رج برای بخش جلو باید یقه بسازیم. 5-6 رج رو نگه میدارم و شروع میکنم به یقه بافتن. از این رج من میخوام یقه ببافم. یقه به این شکله که شما دونه ها رو میشمارین. خب به اندازه بازی که برای یقه میخواین رو در نظر میگیرین. فاصله این نقطه که یقه قرار شروع بشه تا این نقطه باید برابر باشه. این نقطه تا این نقطه هم باید برابر باشه. اندازه ها رو به دست بیارین. خب میتونین اصلا تقسیم بر 3 کنین. یک قسمت این، یک قسمت این، قسمت سوم این. بعد بیاین فاصله بندازین. این کار رو انجام بدم دوباره برگردم. خب علامت ها رو گذاشتم. شروع کردم به ساده بافتن از این قسمت تا این نقطه. خب الان قراره یقه رو شکل بدیم. پس باید چی کار کنیم؟ قبل از اینکه به این دونه برسیم نگاه کنین این علامت قرار من تا اینجا دیگه تموم کنم کار رو. میام این پایه رو نیمه میبافم. خب این پایه رو نیمه میبافم. بعد یه حلقه روی قلاب میندازم. پایه بعدی رو هم تا نیمه میبافم. دوتا رو با هم یکی میکنم. خب دوباره نشون میدم. ببینین الان رسیدم به این نقطه. این دوتا پایه رو قراره یکی کنم. 1 2 فاصله شو میبافم که پایه اولی رو ببافم تا نیمه. دوباره یه حلقه روی قلاب. پایه بعدی رو هم میگیرم تا نیمه. بعد با هم یکی میکنم. خب این از این قسمت. حالا بافت رو برمیگردونم.
این نقطه رو هم باید کاهش بدم. 1 2 تا زنجیره میگیرم، یه حلقه روی قلاب. ببینین این پایه نه، پایه بعدی 2 تا 1. دیدین؟ حالا 1 2 روی بعدی. این دو رنج رو یک بار دیگه هم باید تکرار کنم. یعنی به این شکل. این قسمت الان به این شکل میشه. این قسمت هم بافته بشه به این شکل میشه. الان یه دو رنج دیگه هم این کار رو انجام میدم. خب الان 1 2 1 2 دوباره باید کم بشه. 4 رنج کاهشی بافتم. 1 2 3 4 کاهشی و این رنج رو حالت ساده بافی انجام دادم. یعنی پایه رو پایه بافتم و الان قراره این رنج رو سرشونه ایجاد کنم. ببینیم برای این کار من 5 تا زنجیره گرفتم. 1 2 3 4 5 پایه ببینید تا این قسمت رو از این قسمت به بعد نصفشو کامل بافتم، نصف دیگهشو قراره کاهش بدم بیارم به سمت پایین. خب ببینید 1 2 پای کوتاه. دیدین 1 2 پای کوتاه که سرشونه حالت یه شیب ملایمش رو به دست بیاره. خب دیدین؟ الان رو زمین بذارم به این شکل شیب داره. خب به این شکل میاد این سم. الان یک رنج دیگه باید این کار رو انجام بدم. 1 زنجیره 2 3 4 روی پایه کوتاه پایه ببافیم. 1 2 روی پایه کوتاه. 1 2 روی پایه کوتاه. این بار کمی پایه های جلوتر رو هم پایه کوتاه می بافم. به اندازه 2 تا پایه بلند رو پایه کوتاه می بافم. از این قسمت 2 تا که بافتم، خب 2 تا رو که پایه کوتاه بافتم، حالا میام پایه بلند رو مجدد تکرار میکنم. ببینیم با هم که شیب یقه به چه شکلی در اومد.
ما با این کار این شیب رو اجرا کردیم. خب 1 2 تمام. خب ببینین این شیب قسمت آستین. خب این باف رو عیناً این سمت تکرار میکنم. خب این قسمت باف عیناً این سمت تکرار میشه. رو و پشت نداره. نخو میچینم. خب یک زنجیره قفل میزنم. نخ رو میچینم. باید نخو بیارم این قسمت وصل کنم. این سمت وصل میکنیم و دوباره مجدد عین این باف که اینجا اجرا شد رو عیناً این سمت اجرا میکنم. این کامل شده قسمت جلوی لباسمونه. برای قسمت پشت کامل تا 3 رج آخر باید مثل قسمت جلو کار رو ببافیم. من بافتم. نگاه کنین قسمت افزایشش کاملا مشابه قسمت جلوی لباس باید باشه. ببینین به این شکل که دوتا افزایش رو میبینین عین هم بافته میشه تا برسه به رج از بالا سومین رج نگه میدارم بافت رو و عین قسمت جلو ببینین عین قسمت جلو باف رو شکل میدم. قسمت پشت لباس 3 رج انتهاش به اندازه قسمت جلو باید بافته بشه. خب ببینین میشمارم رج سوم از این قسمتی که آخرین افزایش رو بافته بودم تا قسمت بالا 24 رج باید میبافتم. 24 رج بافتم. رج 24 رو شروع میکنم به ساختن قسمت گودی یقه پشت. این اندازه برای دور حلقه آستین رو باید اندازه بگیرید. این اندازه باید اندازه دور حلقه آستینتون باشه. به اینم توجه کنین. پس قد کارتون از این نقطه تا این نقطه میشه حلقه آستینتون و این قسمت هم میشه خط کارورتون. خب این قسمت خط کارور که روی سینه میافته. خب اینو ببینین این قسمت که ما شیب ایجاد کردیم تا این نقطه این قسمت میشه دقیقاً شیبه که اینجا ایجاد میشه. این قسمت میشه حلقه آستین. خب حلقه آستین. این شیب میشه این نقطه. خب به اینا دقت کنیم. بریم برای بافت. من میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. از این سمت هم میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و یکی دیگه باید ببافم بشه 15 دونه. خب بافت رو برمیگردونم. دوباره باید ببافم و بشمارین 1 2 3 4 5 6 7 8. خب ببینین این قسمت به همین اندازه باید پای بلند بافته بشه.
عیناً تکرار میکنیم. خب این نقطه باف عیناً تکرار میشه. میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 به این اندازه. بقیهش مثلش باید پای کوتاه بافته بشه. 1 2 پای کوتاه، 1 2 پای کوتاه. خب این کار رو دوباره باید برگردیم. خب 3 تا زنجیره و دوباره باید کار رو برگردونیم. حالا دوباره میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این بار یک دونه اضافه تر برمیگردم روی پای کوتاه ها. پای کوتاه میبافم. قسمت پشت و جلو باید عین هم تکرار بشن تا شیب سرشونه یک دست و منظم باشه. پس از قبلی یک دونه باید پای کوتاه اضافه تر بافته بشه از رج قبل. پس این مرحله من پای کوتاه دارم و حالا دوباره پای بلند. خب خب ببینید این قسمت و این قسمت کاملا شبیه هم شد. دیدین؟ این قسمت جلوی لباس، قسمت پشت لباس به این شکل. خب حالا این قسمت لباس رو هم عین این سمت باید ببافیم. دوتا عین هم. حالا این سمت رو مشابه این سمت میبافم. خب بعد از اینکه این قسمت سرشونه بافته شد، این قسمت پشت، قسمت جلو، دو سمت بالای سرشونه بافته میشن به هم، وصل میشن و این دو سمت هم باید به هم وصل بشن. خب بعد از این قسمت هم جایی که میخواین کمی چاک داشته باشه اندازش رو، دونه هاش رو میشمارین. این قسمت علامت میزنیم. خب از این سمت دقیقاً همین سمت رو به این اندازه و اینم 1 2 میشمارم و این قسمت علامت میزنم. دقیق یک دست بشه
از اینجا تا دونه آخری که افزایش داده بودم، از این نقطه تا دونه آخرش باید دوخته بشه. خب این قسمت آزاد میمونه، این قسمت و از این نقطه تا این قسمت رو میدوزم. میتونیم با نخ و سوزن بدوزین و یا اینکه مثل من با شلال بست بدیم. خب اگر میخواین مثل من با شلال این کار رو انجام بدین، ببینین کافیه دونه ها رو از دو سمت به این شکل رد کنین. خب یک دونه از این سمت برمیدارم، یک دونه هم از این سمت برمیدارم، بعد نخ رو از همشون میکشم بیرون. پس چی شد؟ یه دونه این سمت، یه دونه این سمت، دونه رو از همشون میکشم بیرون. خب به این شکل میبافم. یه دونه بالا، یه دونه پایین، دو به دو دونه های کناری رو باید ببافم. دیدین؟ اینو تا انتها باید وصل کنیم. ببینید خط درز بافت شلال باید یه همچین چیزی باشه. خب این قسمت پشت کاره، قسمت روی کار. یه دونه این سم، یه دونه این سم، این قسمت رو با شلال وصل کردم و این قسمت رو الان میخوام با نخ و سوزن وصل کنم. خب ببینین از قسمتی که آخرین افزایش رو داشتیم دوختم، یعنی از این نقطه. خب دوخت رو انجام میدیم تا پایین، این قسمت تا این قسمت. این قسمت میتونه آزاد باشه. میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 تا رج فاصله دادم، این کار رو وصل کردم و الان قسمت دو به دو روی هم دیگه میام دوخت میزنم به همین شکل. میتونیم با این کار دو سمت لباس رو بدوزیم. خب این برای این سمت بعدی رو هم به همین شکل دوباره از این نقطه تا این نقطه بدوزین. این قسمت بالا رو هم مثل قسمت سرشونه با شلال وصل کنین. این قسمت رو دوختم، ببینید به این شکل دوخته شد. این قسمت لبه کار بازه، این قسمت هم آستین. نخ رو میارم به این قسمت وصل میکنم. خب گره زدم، بست کردم با گره و حالا میخوام ببافم. 1 2. ببینید همین لبه حاشیه آستین رو با 2 تا زنجیره و 1 پای کوتاه میبافم به این شکل. 2 تا زنجیره پای کوتاه روی
پای بلند لبه آستین. 2 1 2 روی این مربع ها پای کوتاه بافتم. دور تا دور آستین رو به همین شکل می بافم. بعد این نخ‌ها همه باید پنهون بشه و این کار برای لبه آستین. میبینید؟ این برای لبه آستین. فقط بعد از این که این قسمت رو میبافین، حالا باید ببرین با اتو بخار بدین. قشنگ به اون اندازه که میخوان، یه ذره کار کش بیاد، آزادتر بشه، جا باز کنه و تمام. لباستون آماده است. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه و نکته های مهمش رو خوب تونسته باشم انتقال بدم. ویدیوهای دیگر از دست ندین. آیتم های دیگه ای داریم، لباسای ساده که مبتدی ها هم میتونن به راحتی از پسش بر بیان و برای خودشون لباسای زیبا ببافن. تو کامنت ها بهم بگین که دوست دارین با چه رنگی این لباس رو ببافین و تو ویدیوهای دیگه میبینمتون. خدا نگهدار.